الان توی دیبروگار هستم و باید 40 مایل به سمت بالای رودخونه براماپوترا برم تا برسم به محلی که اسمش آدیپاسیه. شما دارین میرین ده؟ بله. خب پس منم میام. بیاین بالا. ورود به منطقه آروناچاپرادش تا 5 سال پیش به کلی ممنوع بوده. هنوزم برای رفتن به اونجا باید مجوز گرفت که نفری $50 میشه، ولی میارزه. سرچشمه براماپوترا در تبته، بعد به طول 2000 مایل در اطراف و اکناف کوههای هیمالیا جریان داره تا بالاخره به رود گنگ بپیونده. تا به حال هیچ کس طول کامل این رودخونه رو طی نکرده. قراره یه نفر رو ببینم به اسم اوزه تا منو ببره به سمت بالای رودخونه و به داخل روستایی به اسم آدیپاسی که زادگاهشه. سلام. سلام، اسم من هالی. حالتون خوبه هالی؟ خوبم، از دیدنت خوشحالم. رفت آمد در این قسمت دنیا مشکله و غالباً جز با جیپ 2 دیفرنسیال نمیشه این ور اون ور رفت. از رودخونه های بسیار زیادی هم باید رد شد که اونم خودش کلی مهارت تو رانندگی لازم داره. در آخرین قسمت سفرم باید به سمت بالای رودخونه براماسوترا حرکت کنم. بعد بپیچم و در امتداد رود سیانگ ادامه بدم. تازه بعدش باز باید یه مقدار راهو طی کنم تا برسم به روستای آدیپاسی. جاده‌ها افتضاحن، برای رانندگی مسیر سختیه، ولی منظره ها نفس آدمو میبرن. روز بعد تا جایی که جاده است با اتومبیل میریم، ولی بقیه راه تا روستا رو دیگه باید پیاده رفت. هیچ جاده‌ای به اینجا نمیاد؟ هیچ جاده. وای تنها راه ورود به روستا همینه؟ بله، این تنها راه دسترسی به روستا. باشه. چند سال این پل ساخته شده؟ حدوداً 15 ساله. و تنها راه روستاست ها؟ بله. رسیدیم، اینم روستا. آره خیلی قشنگه. چه زادگاه قشنگی داری. بله درسته. من اینجا به دنیا اومدم. خوب بزرگه ها. روستای بزرگیه. بله. سقف خونه ها رو با چوب پوشوندن. حدود 500 نفر از قبیله عادی در آدیپاسی ساکنن. قبیله عادی احتمالاً در قرن 16 از چین جنوبی به اینجا اومدن. کسانی که توی یه منطقه‌ای به دور افتادگی اینجا زندگی میکنن باید کاملا خودکفا باشن. دارین تله موش میبافین؟ موش یکی از خوراکای لذیذ بومیه. تله ها رو با نی و تیکه چوب و بند و تسمه درست میکنن. چون تله ها بزرگن احتمالا موشاشون هم گندن. جالب اینجاست که اگه یه مردی از یه زنی خوشش بیاد و بخواد ازش درخواست ازدواج کنه، باید اول با 2 تا موش خشک شده بره پیش پدر عروس. اگه پدر عروس موشا رو قبول کنه کار تمومه. خب کل تله با بامبو ساخته شده. موشه که بیاد تو میافته تو این چوبا و بعدش هم بوم شام تو تله افتاده. آنام داره به من نشون میده که تله ها رو چجوری کار میذارن. بعد 1-2 ساعت دیگه برمیگردیم و تله رو چک میکنیم. از اینجا تندی میرن. این باید مسیر موشا باشه. وای یه چیزی افتاده تو اون یکی تله. آره یه چیزی هم اینجاست. اون تله رو قبلا گذاشته بودی نه؟ آره. چیه؟ به نظر من موش نیست. بیا. چیه؟ وای جوجه یه پرنده است. اینو میخوری؟ از بالا تا پایین رودخونه رو هم برای ماهی‌ها تله بامبو گذاشتن. بنابراین اضافه بر برنج، موش و مرغ و هر از گاهی ماهی هم میخورن. این زنها دارن برنج رو از پوست جدا میکنن که خوراک عمده اینجاست. این کارشون تموم شه میرن سر مزرعه های برنج. از اونجا بر میگردن و برنج میپزن. بچه ها رو غذا میدن، لباس میدوزن، آب میارن و چوب میارن. تقریبا تمام کارای خونه روی دوش اوناست. کوبیدنشون هم ریتم داره. میشه منم بکوبم؟ شما با هم خیلی هماهنگی دارین. خیلی سنگینه. خیلی خوب. منم یاد گرفتم. وای ببخشید، کارتون اصلا آسون نیست. معذرت میخوام، اشتباه کردم گفتم.
بعد از یه روز کاری طولانی تو مزرعه، زنا سبداشون رو پر از چوب میکنن و میرن خونه. مطمئنم که اینم خیلی سخت‌تر از اونیه که به نظر میاد. خب 1 2 3 آی بنابر خدا این بند روی پیشونی از همه غیر طبیعی تره. وای خب حالا میزون شد. تا نیفتاده بریم دیگه بریم. وای پس آتیشو من درست میکنم باشه؟ ظرفارم میشورم. خب خارجی‌های زیادی از آدیپاسی دیدن نمی‌کنن. در واقع از زمان استقلال یعنی سال 1947 من تنها آمریکایی هستم که از اینجا دیدن کرده. به خاطر من مردان قبیله رقص سنتی جنگ رو برام اجرا می‌کنن. در ظاهر خشونت‌آمیزه، ولی من به طور کلی مردمی به این خوشرویی ندیده بودم.